توی دنیایی زندگی میکنیم که قدرت بزرگترین تقویت کننده قوای جنسی مردانه است. این جمله یکی از گفته‌های معروف روی کون، وکیل معروف و بدنام دهه 70 و 80 آمریکاست. کسی که مربی دونالد ترامپ توی کسب و کار بوده. البته بعدها ترامپ از روی اون رد میشه. فیلم کارآموز به کارگردانی علی عباسی درباره رابطه این دو نفر جهانی رو به تصویر میکشه که توی اون برای رسیدن به موفقیت هر کاری مجازه. فکر میکنین این فیلم روی رقابت انتخاباتی آمریکا چه تأثیری میگذاره؟ برای جواب دادن به این سوال باید بدونیم که چه تصویری از ترامپ توی این فیلم ساخته شده. سلام، به سینمازیز خیلی خوش اومدیم. با 2 بازی فوق‌العاده، کارگردانی نسبتاً خوب و موضوع جنجالی، یکی از بحث برانگیزترین فیلم‌های امسال ساخته و اکران شد. Roy Cohn, nice to meet you. Leo Roy Cohn, you're brutal. Guilty as charged. چند روز قبل از انتخابات آمریکا یک فیلم اومده که درباره یکی از بحث برانگیزترین و متفاوت‌ترین چهره‌های سیاسی ساخته شده. روایتی از ترامپ جوان که توی دهه 70 شروع میکنه به تلاش برای تبدیل شدن به یک بزینسمن معروف و پرقدرت آمریکا. این فیلم روی رابطه ترامپ با یک وکیل بدنام اون موقع آمریکا تمرکز داره. این آدم میاد تا همه راه‌های کثیف برای رسیدن به موفقیت رو به ترامپ آموزش بده. همه چی از این صحنه شروع میشه، جایی که روی کون از دونالد ترامپ دعوت میکنه سر میز اونها بره. این لحظه از اون لحظات توی زندگی که شاید برای همه ما پیش بیاد، از اون لحظات که با شیطان معامله میکنیم. این معامله با شیطان زندگی رو از این رو به اون رو میکنه. معمولا همراهش قدرت، شهرت، ثروته. توی ادبیات و سینما هم بعد این معامله معمولا مهمانی‌های بزرگ هست و افراد مشهور و لذت‌های جنسی. از اونجا که رویکرد من توی سینمازیست این هستش که فیلم‌ها رو از منظری تحلیل کنم که نکته‌هایی که برای زندگی روزمره ما دارن عیان بشن و به درک جهانی که توی اون زندگی می‌کنیم کمک بکنن، اینجا هم میخوام تحلیلی از کارآموز ارائه بدم تا به نوعی نشون بده که ما چطور توی زندگی روزمره‌مون درگیر این ماجرای معامله با شیطان میشیم و این معامله چطور توی این فیلم بازتاب پیدا کرده. مشهورترین معامله با شیطان توی نمایشنامه فاست اتفاق میفته. این شاهکار گوته درباره مردیه که حاضر میشه در قبال فروختن روحش به شیطان بزرگترین لذت دنیا رو تجربه بکنه. پس این معامله 2 سر داره. اولی اینه که تو از انواع لذت‌ها برخوردار میشی، اما دومی اینه که تو روحت رو به شیطان میفروشی. من قبلا یک ویدیو ساختم در مورد فیلم مرشد و مارگاریتا. اونجا به تفصیل در مورد این معامله و شیطان، نقش شیطان در زندگی امروز صحبت کردم که لینکش هست، میتونید برید تماشا بکنید. اما این نگاه مشخصاً یک نگاه قدیمی نسبت به شیطان و روحه. در زمان امروز ما شاید خیلی با این نگاه قانع نشیم. مسئله سر اون لحظه‌ایه که تو دقیقاً میدونی داری قدم توی چه راهی میگذاری. صداهای درونت، بخش‌های دیگه وجودت دارن به تو هشدار میدن که این کار تبعاتی داره، ولی انقدر تو شیفته اون چیزی هستی که شیطان به تو پیشنهاد میده، یعنی اون بخشی از وجودت که شیفته فقط یک چیز شده که توی روانشناسی بهش میگن رانه. یعنی تو اونچنان عقده اون چیز رو پیدا میکنی، اونچنان همه وجودت گره میخوره به اون که باعث میشه اون صداهای دیگر رو سرکوب بکنی و یک وجود یک بعدی از خودت بسازی. این همون فروختن روحه به تعبیر امروزی، شاید که آگاهانه تو تصمیم میگیری بقیه جنبه‌های مختلف وجودت رو سرکوب کنی. ترامپ به خوبی میدونه روی کون کیه. وقتی با اون سر میز میشینه، اولین جمله‌ای که بهش میگه تو به بیرحمی معروفی. اما روی کون اتفاقا با دونالد از در رحم و دوستی در میاد، مثل نمایشنامه فاست که توی اون مفیستوفلس مثل یک بنده، مثل یک برده در خدمت فاست در میاد تا اون لذت هایی که میخواد رو بهش بده
بلکه به اون جایی برسه که بتونه روحش رو بگیره. روی دیوار دفتر کن یه عالم عکس هست از افراد مشهور که کن کنار اونا وایستاده. حتی رئیس جمهور نیکسون هم یکی از اونهاست. انگار یک جورایی رزومه کاری و نمونه کار روی کن رو داریم میبینیم. افرادی که معامله با شیطان کردن و به قدرت رسیدن. و همونجا دونالد ترامپ آرزو میکنه کاش یک روزی عکس من هم روی این دیوار بره. به نوعی داره میگه کاش من هم یک روزی یک آدم سرشناس بشم. همینجاست که روی ازش میخواد چکش رو بهش بده و دونالد چک رو که بهش میده میگه که رسما کار ما شروع شد. I say, if you're indicted, you're invited. اینجا روند صعود ترامپ شروع میشه. کارگردان ایرانی این فیلم علی عباسی به خوبی تونسته حال و هوای دهه 70 و 80 رو توی تصاویرش بازنمایی کنه. از جنس تصویر گرفته، ابعاد قاب گرفته، تدوین و شکل زومین و زومبکش، همه اینها تداعی کننده همون حال و هوان و یک مود مستندگونه به فیلم داده که همه اینا باعث میشه فیلم برای یک شخصیت سیاسی کاملا متناسب باشه. نویسنده این فیلمنامه یه خبرنگاره و قبلا یک کتاب هم در مورد ترامپ نوشته، اما اینجا نتونسته به خوبی روابط پیچیده بین این دوتا رو از آب در بیاره. پرش ناگهانی از دهه 70 به دهه 80 باعث شده که خیلی از پیچیدگی این شخصیت ها و تحولاتی که اینا تجربه کردن ناگفته بمونن. وقتی این فیلم رو با همشهریکین و پدرخوانده که به لحاظ مضمونی شباهت دارن مقایسه میکنیم، میبینیم که چقدر سطحی با مقوله قدرت و اینکه چطور آدم‌ها کم کم بخش‌های دیگه وجودشون رو سرکوب میکنن برخورد کرده. اینها باید پیچیدگی بیشتری می‌داشت. از نظر به تصویر کشیدن جامعه و فضای سیاسی آمریکا، این فیلم تا حد زیادی شبیه به سریال میراثه که اتفاقاً بازیگر نقش روی کن اونجا یکی از نقش‌های اصلی رو داره و واقعاً فوق‌العاده بازی کرده. توی این فیلم اصول سگانه روی کن تبدیل میشن به اصول ترامپ که 10 سال یا 15 سال بعد توی مصاحبه با یک نویسنده از اونها به عنوان اصول خودش یاد میکنه. در اواخر فیلم یه سیاستمدار میاد دفتر ترامپ و بهش پیشنهاد میشه وارد عالم سیاست بشه. اونجا ترامپ با تحقیر میگه که دولت مال کودنها و میانمایه هاست. به نظرتون چرا این فیلم این نقل قول رو توی دهن این کاراکتر گذاشته؟ What if you lost your fortune today? Well, then maybe I'll run for president. I don't know. آیا میخواد بگه حالا که ترامپ برای دور دوم داره کاندید ریاست جمهوری میشه تبدیل به یکی از همون کودنهایی میشه که خودش بهش نقد داشته؟ یا نه میخواد درباره این بگه که چطور سیستم فاسد آمریکا باعث میشه که یه همچین آدمی به قدرت برسه؟ چرا که تو ابتدای فیلم میبینیم دونالد ترامپ جوان صرفاً کارگزار باباشه برای جمع کردن اجاره خونه ها و ایده هایی داره که توسط بقیه مسخره میشن، اما به محض اینکه به روی کن وصل میشه تبدیل میشه به کاراکتری که کم کم پله های ترقی رو طی میکنه و از سوی رسانه ها بعد از چند سال از اون ستایش هم میکنن. به هر حال فیلم کارآموز با یک رویکرد منفی نسبت به دونالد ترامپ ساخته شده و اون رو یک آدم غیر اخلاقی نشون میده که برای رسیدن به قدرت از هیچ کاری ابایی نداره. کارآموز عنوان یک برنامه تلویزیونی هم بوده که ترامپ به مدت 15 سال جزو داورها و سلبریتیاش حضور داشته. باید دید که این تصویری که این فیلم از ترامپ میسازه چقدر با واقعیت قرین هستش، چقدر تو واقعیت همینطوره. طبق قانون آمریکا همه افراد دارای آزادی بیانن و همه حق دارن در مورد چهره‌های عمومی اظهار نظر بکنن، محتوا بسازن و کسی حق نداره متعرض اونها بشه. و اگر یکی از این چهره‌های عمومی شکایت به دادگاه ببره که اینجا به من اتهام زده شده، چهره من تخریب شده، معمولاً قاضی‌ها به خاطر حفاظت از قانون آزادی بیان حکم نهایی رو به نفع نویسنده، کارگردان و یا
سازندگان محتوا میدن. باید دید این فیلم چقدر میتونه با ساختن این چهره منفی نسبت به ترامپ در این کارزارهای انتخاباتی ورق رو برگردونه و رأی‌ها رو تغییر بده. شما چی فکر میکنید؟ ترامپ نتیجه یک ساختار تبعیض‌آمیزه، نتیجه یک سیستم فاسده، یا نه فساد خود اون و امثالش این سیستم رو درست کردن؟ با گذاشتن کامنت اجازه بدیم بحثمون یک طرفه نباشه. ممنون، تا ویدئوهای بعد.